یکی از خوبی‌های برنامه بریج اینه که خودش میفهمه که کدوم یکی از فایل‌ها باید با کدوم یکی از برنامه‌های ادوب باز بشه. یعنی وقتی که شما در داخل بریج مثلا یک عکس JPEG رو انتخاب میکنین و روش دوبار کلیک میکنین، خود به خود میفهمه که این رو باید ببره و در داخل فتوشاپ باز بکنه. اگر یک فایل مثلا ویدیویی رو روش دوبار کلیک بکنین، خودش میدونه که این رو باید ببره با پریمیر بازش بکنه. یا مثلا فایل بوردری رو میبره با ایلاستریتور، یا فایل PDF رو میبره با مثلا ادوب اکروبات باز میکنه. خوشبختانه خودش این رو تشخیص میده. اما چیزی که در اینجا وجود داره اینه که بعضی از فایل ها در داخل فتوشاپ باز میشن، حتی اگر که توی نرم افزار دیگه هم شما بتونید اونها رو باز بکنید. فتوشاپ چه فایل هایی رو، چه فرمت هایی رو میتونه باز بکنه؟ برای اینکه بتونیم ببینیم که فتوشاپ چه فرمت هایی رو باز میکنه، وارد خود فتوشاپ میشیم و گزینه فایل اوپن رو کلیک میکنیم. از اینجا در اینجا ما یک پنجره‌ای رو داریم می‌بینیم که در داخل این پنجره فایل، یعنی هم پنجره اوپن یا باز کردن فایل فتوشاپ هستش. در اینجا به من داره میگه که همه فرمت‌هایی رو که من میتونم باز بکنم رو بهم نشون بده، که در اینجا همه اون فرمت‌ها وجود دارن. تقریبا همه اینایی هم که الان در اینجا هستش فایل‌های JPEG هستش. اما اگر در اینجا کلیک بکنم روی این منو، لیستی از تمام فرمت هایی که توسط فتوشاپ قابل باز کردن هستش رو در اینجا میبینیم. حتی اگر لیست کاملا نباشه، با چرخوندن دکمه موس، یعنی با چرخوندن دکمه میانی موس، میتونیم تمام این فرمت های مختلفی رو که فتوشاپ میتونه اونها رو باز بکنه رو در اینجا ببینیم. خب در اینجا میتونیم ببینیم که فتوشاپ میتونه فایل های JPEG رو باز بکنه که همون فایل های عکس معمولی هستش که ما همه جا داریم میبینیم. علاوه بر این مثلا میتونه فایل های وب رو باز بکنه، فایل های تیف رو باز بکنه، فایل های SVG، PNG، فایل های فتوشاپ یا همون PSD رو میتونه باز بکنه. فایل های مختلفی رو میتونه در اینجا باز بکنه که خب خیلی از اونها فایل های خام هم هستن، فایل های کامرا را مثل TIF، CRW، NEF، RAF و فایل های خام دیگه. بنابراین ما میتونیم از اینجا بفهمیم که چه فایل هایی میتونه باز بشه در داخل فتوشاپ. اما عکس ها در دنیای واقعی، یعنی وقتی که عکاسی میشن، معمولا چند تا فرمت بیشتر ندارن. اجازه بدین در مورد این فرمت ها من روی گالری DP Review براتون صحبت بکنم. در اینجا خب من معمولا به اینجا میام تا بتونم عکس‌های مختلفی رو که با دوربین‌های مختلف گرفته میشه رو در اینجا بتونم ببینم. مثلا در اینجا اگر که من بخوام برم و این گالری این دوربین رو ببینم، دوربین M50 رو ببینم، یک دوربین جدیدی هستش که کنون تازگی درستش کرده و دوربین خیلی خوبیه. در اینجا من میتونم عکس‌ها رو ببینم. بذارین من این رو بزرگش بکنم. خب ببینین الان در اینجا عکس‌های مختلفی رو میتونیم ببینیم که همشون با دوربین M50 گرفته شدن. اجازه بدین من در مورد این عکس‌ها یک نکته رو بهتون نشون بدم. این عکس با دو تا فرمت وجود داره. یه دونه فرمت JPEG که 6.5 مگابایت هستش و میدونیم که حجم خیلی کمیه. یه دونه فرمت خام که 20 مگابایت، یعنی 20.7 مگابایت هستش. هر دوتا اینها یک عکسه. اینجا یک چیزی رو ما متوجه میشیم. دوربین ها خیلی هاشون، خصوصا دوربینای پیشرفته، میتونن با دو تا فرمت عکاسی بکنن. یکی از این فرمت ها فرمت معمول JPEG که همه دوربین ها میتونن با اون عکاسی بکنن. یک فرمت فشرده ای هستش که اطلاعات عکس رو فشرده میکنه، یک قسمتی از اطلاعات عکس رو حذف میکنه برای اینکه بتونه حجم فایل رو کم بکنه، حجم اون عکس رو کم بکنه، خیلی جا نگیره. یعنی واقعیتش رو بخواین این عکس حجم اصلیش 20 مگابایته، ولی برای اینکه دوربین بتونه اون رو راحت ذخیره سازی بکنه، کلی از اطلاعات اون رو میریزه دور و اون چیزی که میمونه یک عکس JPEG 6.5 مگابایتی هستش. این همون تفاوت بین فایل JPEG و فایل خامه. به همین علت هم هستش که خیلی از عکاسا بهتون میگن که شما باید با فایل خام کار بکنین، نباید با فایل JPEG کار بکنین، چون که فایل خام همه اطلاعات عکس رو در خودش داره، فایل JPEG نداره. البته فایل خام یک اسم کلیه. مثلا ما به همه فایل های خام برای دوربین های کنون، نیکون، پنتاکس، سونی، فوجی به همش میگیم فایل را. یعنی فایل را یک اسم کلی برای همه دوربین هاست. اما واقعیتش اینه که همه دوربین ها با فرمت فایل را عکاسی نمی کنن. اسم فرمت هر کدوم مخصوص خودشونه.
مثلا دوربین M50 با فرمت CR3 عکاسی میکنه، یعنی فرمت خام این دوربین نقطه CR3 هستش، مثل اینکه فرمت JPEG هستش نقطه JPEG، فرمت این هستش نقطه CR3. خیلی از دوربین ها مثلا دوربین نیکون با فرمت دیگه میگیره، مثلا NEF هستش برای نیکون، ORF هستش برای الیمپوس، ARW هستش که برای سونیه. هر کدوم از دوربین ها یه فرمت خام مخصوص به خودشون دارن که ما همه اینا رو دست جمعی میگیم فرمت خام یا فرمت را. الان اگه شما برین دوربین دیگر هم ببینید فرمت راهش رو فقط اینجا نوشته را، دیگه ننوشته CR3 CR2 CRW، اینا رو دیگه ننوشته. اما فرمت خام خب میبینیم که همیشه حجم بالاتری هم داره. دقت داشته باشین که فرمت‌های خام به خاطر اینکه خیلی با هم متنوعن، فتوشاپ اومده گفته که بیاید فرمت‌های خامتون رو بدین به من یک فرمت خام کلی میدم به شما که دیگه هر کدوم از این فرمت‌های خامتون، هر کدوم از دوربیناتون یه سازی برای خودش نزنه، همه اونا تحت یک نام باشن. اون نام رو اسمشو گذاشته DNG. DNG یک فرمت خامیه که مال خود فتوشاپه، یعنی شما میتونید فایل خامتون رو باز کنید توی فتوشاپ و اون رو با فرمت DNG برای خودتون ذخیره بکنین. دیگه هیچی از اطلاعاتش هم دور ریخته نمیشه، اما اسم فرمت برای همه فایل خام یکیه. یعنی شما فایل خام نیکونتون هم DNG میکنین، فایل خام کنانتون هم DNG میکنین، فایل خام سونیتون هم DNG میکنین، همه اینا تحت نام DNG توی کامپیوتر شما ذخیره میشن. به این شکل شما میتونین مثلا از اینجا یک همچین فایلی ببینید. الان این فرمت فایل DNG هستش، wave.dng. این یک فایلی هستش که توسط خود فتوشاپ تبدیل به DNG شده، یعنی فایل خام ما بازش کردیم و اون رو به صورت DNG ذخیره‌اش کردیم. اما خب خوشبختانه خیلی از دوربینا توی دنیا هم هستن که این استاندارد رو قبول کردن، یعنی اومدن به همون کاری دارن انجام میدن که فتوشاپ گفته مثلا با فرمت DNG ذخیره بکنیم. مثلا یکی از اونها دوربین های پنتاکس هستش. بذاریم از حالت فول اسکرین بیام بیرون. دوربین های پنتاکس، مثلا پنتاکس KP، یکی از دوربین هایی هستش که فایل خامش فرمت DNG داره. ببینین اینجا هم نوشته را، ولی اگر که من روی این راست کلیک بکنم و بگم که این رو برای من ذخیره‌اش بکن، ببینین فرمتی که میخواد برای من ذخیره بکنه فرمت DNG هست. ولی خب دوربین های دیگه مثلا این یکی که کنان بودش، اگر این رو بخوام ذخیره‌اش بکنم فرمتی که داشتش فرمت CR3 هستش. خب اینها فرمت هایی هستن که فتوشاپ میتونه فایل های مختلف رو باز بکنه تحت اون فرمت ها. اما چه چیزهایی رو میتونه ذخیره بکنه؟ خب مهمترین فرمتی که فتوشاپ میتونه ذخیره بکنه، بذاریم من یه دونه رو باز بکنم، مثلا این رو. مهمترین فرمتی که فتوشاپ ذخیره میکنه فرمت خودشه، فرمت PSD که همون فتوشاپ داکیومنته. اگر اینجا من کلیک بکنم روی فایل، میزنم فایل سیو از، و در اینجا من میتونم فرمت PSD رو انتخاب بکنم. فرمت PSD همون فرمتی هستش که مخصوص فتوشاپه و تمامی اطلاعات رو نگه میداره. سوالی که اینجا پیش میادش اینه که خب چرا ما با همون فرمت JPEG ذخیره نکنیم؟ چرا با فرمت PSD ذخیره بکنیم؟ خب تفاوت توی این هستش که وقتی شما با فرمت JPEG ذخیره میکنین خیلی از امکانات فتوشاپ رو از دست میدین. مثلا بعدا من به شما یاد میدم که چطور از لایه ها استفاده بکنین، چطور آبجکت های مختلفی رو توی تصویرتون بیارین، چطور نوشته بنویسین روی یک عکس، و اینها رو شما نمیتونین با فرمت JPEG ذخیره بکنین. اگر اون رو با فرمت JPEG ذخیره بکنین همه اینو با هم ترکیب میشن و ذخیره میشن. یعنی اینکه دیگه شما بعدا نمیتونین مثلا اون متن رو برین و عوضش بکنین. اما اگر که اون رو با فرمت PSD ذخیره بکنین، PSD تمام امکانات فتوشاپ رو میتونه برای شما حفظ بکنه و شما بعداً برگردین و چیزهایی که میخواین رو بتونین تغییر بدین، لایه ها رو میتونین جابجا بکنین و چیزهایی مثل این. بنابراین یکی از فرمت مهمی که ما همیشه ازش استفاده میکنیم فرمت PSDه. اما فرض کنین که من این عکس رو باز کردم و یه سری کارا روش انجام دادم، بعد میخوام اون رو ذخیره بکنم.
اگر که من بخوام اون رو مثلا روی اینترنت منتشر بکنم یا بفرستم مثلا چاپخونه و اینها، میتونم از یک فرمت عمومی یا همون فرمت JPEG استفاده بکنم. برای این کار هم کافی هستش که روی گزینه فایل سیو از بزنم به این صورت و از بین تمام فرمت هایی که در اینجا هستش فرمت JPEG رو انتخاب بکنم. بعد از اینکه فرمت JPEG رو انتخاب کردم میتونم یک اسم بدم بهش، هر چیزی میتونه باشه، و بعد دکمه سیو رو بزنم تا عکس من با این فرمت JPEG و با این اسم ذخیره بشه. اما جزء فرمت هایی که ما میتونیم ذخیره بکنیم فرمت های دیگه ای هم هستش که استفاده های معمولا تحت وب داره. یعنی عکس هایی رو که ما با این فرمت ها ذخیره میکنیم معمولا روی اینترنت منتشر میکنیم. به غیر از فرمت JPEG که خب همه عکساشون رو با اون فرمت منتشر میکنن، فرمت های دیگه ای هم هستش مثل فرمت گیف سیو از. ما میتونیم از اینجا فرمت گیف رو انتخاب بکنیم به این شکل و همچنین فرمت دیگه هستش به نام فرمت PNG که از اینجا انتخابش میکنیم. این دوتا فرمت هایی که روی اینترنت خیلی کاربرد دارن. معمولا کسایی که میخوان گرافیک رو ذخیره بکنن با فرمت PNG ذخیره میکنن. یعنی چی؟ یعنی مثلا فرض کنید یک صفحه خالی دارین توش دوتا دایره کشیدین، مثلا یه نوشته هم زیرش نوشتین. این چون عکس نیستش و مثلا چهره، منظره، پورتره اینها نیستش و گرادینت های رنگی نداره، میتونین رو با فرمت PNG ذخیره بکنین. PNG حجم کمتری میگیره برای اینجور عکس‌ها. همچنین شما میتونین از فرمت گیف هم استفاده بکنین. گیف هم حجمش خیلی کمه و میتونه حجمش کمتر بکنین، یعنی کاهش حجم هم بهش بدین خودتون. این دوتا فرمت یک قابلیتی که دارن، میتونن ترانسپرنسی یا شفافیت رو هم حفظ بکنن. من بعداً در مورد شفافیت توی درس‌های آینده براتون توضیح میدم. مربوط به زمانی هستش که یک قسمتی از تصویر شما هیچ پیکسل رنگی توی خودش وجود نداره، توی اون قسمت وجود نداره. بنابراین شما میتونین اون قسمتایی که ترانسپرنسی هستش رو با این دوتا فرمت ذخیره کنین، در حالی که فرمت JPEG نمیتونه ترانسپرنسی رو ذخیره بکنه. اینها فرمت هایی هستن که شما میتونین برای عکس استفاده بکنین. البته یادمون باشه که توی فتوشاپ ما فرمت هایی هم برای ویدیو داریم، مثل فرمت موو، مثل فرمت MP4، مثل فرمت AVI. ما حتی میتونیم توی فتوشاپ با فرمت PDF ذخیره بکنیم که البته مربوط به عکس نیستن، برای همین هم ممکن است که نتونید از اینا استفاده بکنید. اما این فرمت ها رو حالا ما فعلا باش کاری نداریم، چون فعلا داریم با عکس کار میکنیم. بنابراین ما یاد گرفتیم که چه فرمت هایی رو میتونیم در داخل فتوشاپ باز بکنیم و اون عکسی رو که باز میکنیم رو با چه فرمت هایی میتونیم ذخیره بکنیم.